Hello everyone. If you don't understand Persian, please turn on the subtitles. سفری به دنیای آناتومی و ساختار مو، اپیزود 2. درود به همه دوستان زیبایی. من امیرحسین هستم و تو این ویدیو میخوایم به ادامه مطلب آناتومی و ساختار مو بپردازیم. تو ویدیو قبلی یک تعریف مختصر و مفید از آناتومی و ساختار مو داشتیم، ولی خب سوالی که پیش میاد اینه که چه ربطی به دنیای زیبایی و آرایشگری داره؟ و جوابی که میتونم بهتون بدم اینه که پایه ترین و میشه گفتش که موضوعی که همه باید یاد بگیرن دقیقاً همین آناتومی و ساختار موه که باعث میشه که شما خیلی راحت‌تر با مواد آرایشی که مربوط به مو میشن، مثل رنگ مو، مثل مواد احیا کننده، مثل مواد صاف کننده یا فر کننده، خیلی بهتر میتونید کار کنید و خیلی کار حرفه‌ای تری هم ارائه بدید. دونستن این مطلب باعث میشه که از خیلی از آسیب‌ها جلوگیری بشه و یه کار خیلی خوب با حداقل آسیب یا کلا بدون آسیب داشته باشید. تو قسمت قبلی در مورد این صحبت کرده بودیم که فولیکول مو تو عمق پوست سر قرار داره و پیاز مو هم در انتهای فولیکول قرار داره و باعث رشد موها میشه. ولی یه سوالی که پیش میاد اینه که خب ما موادی که استفاده میکنیم به ساقه‌های مو میزنیم یا اصلا کلا رو پوست سر قرار میگیره؟ چه ربطی به داخل پوست سر و فولیکول مو یا پیاز مو داره؟ دوستای عزیز، یه مسئله که خیلی پیش میاد اگه دقت کرده باشید، مسئله ریزش مو و سوختگی مو بعد از کارهای آرایشی مو مثل رنگ کردن، احیا و صافی و فر موه که خیلی بخش ریزش مو توی این موارد رایجه. و چه اتفاقی میفته؟ نگاه کنید زمانی که شما چیزی مثل مواد بیرنگ کننده یا حتی مواد احیا و صافی مثل کراتین یا پروتئین رو به کف سر میزنید، متاسفانه این مواد وقتی به مدت زمان طولانی بمونن که اکثرا هم میمونن، وارد عمق پوست سر میشن، جایی که فولیکول قرار داره و زمانی که وارد فولیکول میشن شروع میکنن به فولیکول آسیب زدن و ضعیف کردنش. به تبع زمانی که به فولیکول آسیب وارد میشه به پیاز مو هم آسیب وارد میشه و پیاز مو اونم آسیب میبینه و متاسفانه در مواردی کلا از بین میره و شما دچار ریزش میشید. زمانی که دچار ریزش مو میشید یعنی اینکه فولیکول موهاتون آسیب دیده یا کلا از بین رفته، که این موضوع خیلی مهمه. اگه دقت کرده باشین چیزی که خیلی میشنوید اینه که میگن من کار تمام دکولوره انجام دادم، کل موهامو مواد زدن، میخواستم روشنش کنم و موهام از ریشه سوخت. و دقیقاً مسئله اصلی همینه. زمانی که مو از ریشه میسوزه اول پوست سر دچار التهاب میشه و بعد از اون مواد به عمق سر نفوذ میکنن و فولیکول مو رو درگیر میکنن و بعدم پیاز مو رو. همین موضوع باعث میشه که مو از ریشه بسوزه، مو بعدش ریزش شدید پیدا کنن و ساختار اصلی خودشونو از دست بدن که اتفاق زیاد خوبی نیست و این موضوع میتونه تا 1 تا 2 سال آینده بعد از این اتفاقی که برای اون فرد میفته اونو درگیر کنه. اما سوال اصلی که خیلی ممکن الان براتون پیش اومده باشه، یعنی ما این کارا رو انجام ندیم؟ نه، قصد من از ساخت همین ویدیو آموزشی همینه که اگه کار اصولی پیش بره و شما یه سری موارد رو رعایت کنید دیگه همچین اتفاقی نمیفته، موها نمیسوزن. اگه آسیب ببرن حداقل آسیب به ساقه مو وارد میشه، نه اینکه بخواد به ریشه موها یا فولیکول مو باشه و اون مو دچار آسیبای جدی بشه و بعدم ریزش. خب حالا یه سوال دیگه مطرح میشه که ما این مواد رو به کف سر میزنیم، چجوری به عمق سر نفوذ میکنه؟ دوستای عزیز، اگه به ساختار موها توجه کنید و عکساشو توی اینترنت سرچ کنید ببینید، متوجه میشید که موها زمانی که بیرون میان یه حالت حفره مانند این شکلی داره، حالت وی شکله که مو ازش میاد بیرون. فولیکول دقیقا همینجوریه، یه سری حفره هاست که مو از این وسط میاد بیرون.
چه اتفاقی میفته زمانی که مواد زیاد رو سر میمونه، برای مثال نیم ساعت تا 40 دقیقه میمونه و شما رعایت اصول انجام نداده باشید برای اون کار، این مواد شروع میکنن از اون کناره حفره‌های مو وارد فولیکول مو میشن و بعد دچار آسیب میشه. نگاه کنید یه سری مواد هستن شما تحت هیچ شرایطی نباید به ریشه موهاتون بزنید، یه سری مواد هستن که تو بعضی از تکنیک ها مجبورید به ریشه موها بزنید، ولی به صورت اصولی باشه هیچ اتفاقی برای مو نخواهد افتاد. چه موادی رو نباید بزنید و اینا خیلی سریع به فولیکول مو نفوذ میکنن؟ یک، مواد احیا و صافی مثل کراتین، پروتئین، بوتاکس و موارد دیگه. نرم کننده ها، ماسک موها، چه بدون آبکشی چه با آبکشی، اینا همشون باعث ریزش مو میشن اگه به کف سر خورده بشن. و مواد فر کننده دائم، اینا هم اگه به کف سر زده بشه باعث ریزش مو شدید میشن. و سوالی که پیش میاد اینه که آیا ریزش مو دائمیه؟ نه، ریزش مو دائمی نیست، ولی متاسفانه انقدر شدتش ممکنه بالا بره که شما تا 3 هفته درگیر ریزش موی شدید میشید و تار موهاتون نازک میشه و حجم موهاتون کم میشه. به خاطر همین خیلی آرایشگرا و خیلی افراد دیگه که تو حوزه زیبایی کار میکنن و بخش آرایش مو کار میکنن توصیه میکنن که به هیچ وجه توی خونه این کارا رو انجام ندید. به همین دلیله وگرنه هیچ مسئله دیگه ای نیست، چون شما هنوز اون مهارت و تجربه کافی رو ندارین، میایید از مواد بدون آگاهی فقط بر اساس همون چیزی که رو بروشورش نوشته شده استفاده میکنید و بعد دچار همچین اتفاقاتی میشید: ریزش مو، التهاب پوست سر و نازک شدن تارهای مو، کند شدن رشد مو. اینا اتفاقاتیه که بعداً براتون ممکنه بیفته در وقتی که استفاده نادرست از وسایل آرایش مو میکنید یا اینکه بدون تجربه یا دانش کافی میخواین اون نتیجه‌ای که توی عکس‌ها و ژورنال‌ها میبینید داشته باشید که باعث میشه موهاتون خیلی آسیب ببینه. خب مسئله بعدی که خیلی به نظرم میتونه براتون جالب باشه اینه که چرا بعضیا موهاشون صافه، بعضیا موهاشون فره، بعضیا موهاشون مجعده. خب این کاملا ربط داره به شکل فولیکول موها. شکل فولیکول موها دقیقاً با همدیگه فرق میکنن، هر کسی یه شکل فولیکول داره. مثلا کسایی مثل من که موهای صافی دارن و اصولا بهشون میگن موهای لخت، اینه که فولیکول موهاشون گرده. ما 3 نوع شکل فولیکول داریم که اگه گرد باشه موها صافه. اگه مثل افراد برای مثال تو قاره آفریقا که اکثر افراد موهای فری دارن، شکل فولیکول موهاشون بیزی شکله و به خاطر همون شکلش فر در میاد. و اشخاصی که موهای ممواج دارن شکل موهاشون یه چیزی بین گرد و بیزیه. اگه دقت کنید موج داره، تا هم اگه شونه کنید صاف میشه ولی دوباره برمیگرده حالت موجدار پیدا میکنه. اینا یه چیزی بین گرد و بیزی هن که تقریبا نزدیک به بیزی هن، چون که موها اگه دقت کنید حالت موجدار داره و به فر خیلی نزدیک میشه. خب به انتهای ویدیو رسیدیم. خیلی ممنون که تا اینجا ویدیو رو تماشا کردین. توی این ویدیو یاد گرفتیم که مواد آرایشی مو چجوری میتونن به ما آسیب بزنن اگه استفاده غیر اصولی ازشون بشه و اینکه اگه فولیکول مو آسیب ببینه چه اتفاقی براش میافته. خیلی ممنون. لطفا این کانال سابسکرایب ندارید سابسکرایب کنید، لایک، کامنت، شیر یادتون نره و امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. تا ویدیو بعدی، بدرود.